درود میفرستم به همه شما دوستان و همراهان و عزیزان من در چنل راز. من فراز هستم و خوشحالم از اینکه یه بار دیگه شهامت روشن کردن این میکروفون رو داشتم و خدا کمکم کرد علیرغم تمام مشغله ها و اینکه صبح میخواستم، من معمولا صبح ضبط میکنم ویدیو رو، سطح انرژیم پایین بود و گفتم که خب هیچ ایرادی نداره، صادقانه بیا با دوستات مطرح کن و بگو که امروز نمیخوای این کار رو انجام بدی و برنامه هم همین بود. ولی نیم ساعت پیش داشتم یه پادکستی گوش میدادم و دیدم که چقدر بهم کمک کرد، چقدر نه خود موضوع اون پادکست، این که برای چند دقیقه رو تونستم از تمام دغدغه ها و همهمه ها، تمام مشغله ها بیام بیرون و دیدم چقدر الان وقتشه که بیام صادقانه و خالصانه پیامی رو که قرار امروز بگیرم با تو در میون بذارم. این بود که خدا کمک کرد، شهامت روشن کردن میکروفون رو بهم داد و الان در خدمت تو هستم. بابت این موضوع خدا رو 100,000 بار شکر. مطمئنم که اتفاق خوبی قراره رقم بخوره. چند ثانیه سکوت میکنم تا فرصت داشته باشی که نیت کنی. خب اگه آماده ای بریم سراغ غزل امروزمون. سحر چون خسرو خاور علم بر کوه ساران زد، به دست مرحمت یارم در امیدواران زد. چو پیش صبح روشن شد که حال مهر گردون چیست، برآمد خنده ای خوش بر غرور کامگاران زد. نگارم دوش در مجلس به عزم رقص چون برخاست، گره بگشود از ابرو و بر دلهای یاران زد. من از رنگ صلاح آن دم به خون دل بشستم دست، که چشم باده پیمایش صلاح بر هوشیاران زد. کدام آهن دلش آموخت این آیین عیاری، که از اول چون برون آمد ره شب زنده داران زد. خیال شه سواری پخت و شد ناگه دل مسکین، خداوندا نگه دارش که بر قلب سواران زد. در آب و رنگ رخسارش چه جان دادیم و خون خوردیم، چون نقشش دست داد اول رقم بر جان سپاران زد. منش با خرقه پشمین کجا اندر کمند آرم، زره مویی که مژگانش ره خنجر گذاران زد. نظر بر قرعه توفیق و یمن دولت شاه است، بده کام دل حافظ که فال بخت یاران زد. شهنشاه مظفر فر شجاع ملک و دین منصور، که جود بی دریغش خنده بر ابر بهاران زد. از آن ساعت که جام می به دست او مشرف شد، زمانه ساغر شادی به یاد میگساران زد. ز شمشیر سرافشانش ظفر آن روز بدرخشید، که چون خورشید انجم سوز تنها بر هزاران زد. دوام عمر و ملک او بخواه از لطف حق ای دل، که چرخ این سکه دولت به دور روزگاران زد. بریم با هم سراغ تعبیر و تفسیر این غزل از حافظ شیرازی. تو بیت اولش میگه سحر چون خسرو خاور علم بر کوه ساران زد، به دست مرحمت یارم در امیدواران زد. هنگام سحر وقتی که خورشید پادشاه مشرق پرچم خودشو بر فراز کوه ساران برافراشت، یعنی طلوع کرد، نور آفتاب روی نوک کوه افتاده بود. اون موقع بود که یارم با
دست مهربونش خودش در کلبه عشق منو زد. در واقع این غزل در قالب یک غزل عاشقانه توصیفات زیبایی از طبیعت و اتفاقات روزمره اون دوره رو داره. موقع طلوع خورشید و مهربانی یار رو به تصویر میکشه. توی بیت 10 یا 12 توی بیت 12 که اشاره میکنه که لشکر شاه منصور و شاه زین العابدین توی پشت دروازه های شیراز به همدیگه رسیدن و توصیفات از این قبیل. حالا ببینیم بیت دوم چی داره برامون. چو پیش صبح روشن شد که حال مهر گردون چیست، برآمد خنده‌ای خوش بر غرور کامگاران زد. در واقع میگه اون عظمت صبحگاهی، اون انرژی صبح، اون غروری که صبح خودشو به نمایش میده، میگه بر سیطره فریبکاران پرده میافکنه و به نوعی مسخره میکنه هر کسی که فریبکاری داره. در واقع انگار با پیدا شدن صبح سیاهی از بین رفته و اون شور و عشق و انرژی برگشته. نگارم دوش در مجلس به عزم رقص چون برخاست، گره بگشود و از ابرو و بر دلهای یاران زد. میگه دیشب توی اون محفل عیش و نوشی که محبوب من از جاش برخاست تا برقصه، گره از ابروی خودش باز کرد و دلهای عاشق بود که به عشقش گره خورد و همه همنشینان عاشقش شدن. اینجا منظور از این که گره از ابرو باز کرد یعنی این که صورتش بشاش شد، صورتش گل از چهره شکفت. منظور اینه. من از رنگ صلاح آن دم به خون دل بشستم دست، که چشم باده پیمایش صلاح بر هوشیاران زد. میگه من همون لحظه که چشم مست یار عاقلانو به مستی و میخارگی دعوت کرد، از صلاح و تقوا دست شستم و چشم محبوب برای هیچ کس تقوا به جا نمیذاره توی اون شرایط. توی بیت 5 زیبا میگه کدام آهن دلش آموخ این آیین عیاری، که از اول چون برون آمد ره شب زنده داران زد. میگه کدوم سنگین دلی بهش شیوه راهزنی از دلها رو یاد داده که اینجوری دل همه رو ببره. میگه از همون ابتدای شب وقتی بیرون اومد، یعنی زمانی که برخاست و تونست عرض اندام کنه، دل همه رو با خودش برد و دل همه رو دزدید. میگه کی بهش همچین آیین و رسم و شیوهی رو آموخته؟ بریم ببینیم چه پیامی برای امروز من و تو داره، چی دستگیرمون میشه. پیام امروز مثل آب چشمه روون و زلالی که داره راه خودش رو پیدا میکنه به شدت فرح بخشه، به شدت شفافه، زلاله. میگه زندگی همونطور که سحرگاه هوا روشن میشه بعد از یک شب سیاه طولانی، سپیدی و گردش زمان درش نقش داره. این سپیددم و این سحرگاه اگر برای همه ای که درکش میکنن صحبت از امید و انرژی هست، روزگار تو هم همینه. میگه تو وظیفه داری مثل اون کوه که شاهد سیاهی شب هست و منتظره که صبح بشه و روی این دامنه کوه این نور آفتاب بتابه. میگه تو هم سعی کن امیدوار باشی، بدون که اگر مثل کوه باشی و تحمل کنی صبح زیبا و پرنور رو خواهی دید و بدون با حضور این نور، با حضور اومدن این انرژی توی زندگی، گره از مشکلاتت باز میشه و همانند کسی که سحرخیز هست تو هم کام روا میشی.
بهت میگه به زودی به جایگاه و سعادتی میرسی که برای خودت هم غیر مترقب و غیر منتظر است. پیام کلن میخواد اینو بگه زمانی که صحبت از طبیعت میاد وسط توی ابیات و توی غزل‌ها، وقتی صحبت از روز و شب میاد، میخواد درگذر بودن زمان رو به من و تو گوشزد کنه. این که چه خوب چه بد زندگی در جریانه، چه من و تو حالمون خوب باشه چه حالمون بد باشه، چه چیزی توی زندگیمون باشه باعث حال بدی، چه اتفاقات خوبی رقم بخوره که حالمون خوب باشه، زندگی در گذره و باید به فکر این باشی که قرار نیست همیشه همه چی همیشگی باشه. اگر لطف خدا امروز توی زندگیت هست خدا رو شکر کن. اگر اتفاقی است که باعث حال بدید میشه یکم تمرکز کن، یکم تأمل کن و بدون که همه چی حل شدنیه. کافیه که یه مقدار همه چی رو جدی نگیریم و به درگذر بودن زمان توجه کنیم. این بود پیام امروز. ممنونم که با من همراه هستی. امیدوارم الان که میخوام ازت خداحافظی کنم فارغ از نیتی که داشتی یک جمله از این پیام یه گوشه ذهنت قلاب بشه برای روزی که یک تصمیم درست رو بخوای بگیری، یا این پیامو به صورت شفاهی با کلام خودت به گوش یه نفری که بهش نیاز داره برسونی. مطمئنم تو هم تأثیر گذاری، مطمئنم که تو هم نقشت اینه که این جریان انرژی در حرکت باشه. با کلام خودت، با یک نظر توجه کردن به یک نفر دیگه تو لحظه‌ای که به توجه تو نیاز داره، تو هم کمک کنی یک دنیای قشنگتری با هم دیگه داشته باشیم. ممنونم که داری کمک میکنی که این انرژی در جریان باشه. پوینده باشی و پایدار.